دوستان عزیز سلام، به سومین قسمت از فصل کانادایی خیلی خوش اومدین. من سیاوش شکریان هستم و از اینکه میزبان توجه شما خیلی خوشحالم. قبل از اینکه به موضوع قسمت سوم بپردازم، میخوام از تمام دوستانی که لطف میکنن با ما تعامل میکنن و با فرستادن پیام‌های محبت آمیز به من انرژی میدن خیلی تشکر کنم و با توجه به بازخوردی که از شما گرفتم تصمیم گرفتم که قسمت سوم رو به برنامه مهاجرتی آتلانتیک بپردازم. قبل از اینکه راجع به این برنامه صحبت کنم میخوام رو نقشه از گوگل ارث استفاده کنم به شما نشون بدم آتلانتیک کانادا کجاست، که 4 تا استان آتلانتیک ما در کانادا، یکیشون نیوفاندلند اند لابرادوره که اینجاست، اون یکی پرنس ادوارد آیلند اینجاست، نیو برانزویک اینجاست و اگه من یکم زوم کنم نواسکوشیا هم پیدا میشه که اینجاست. این 4 تا استان روی هم رفته، جمعیتشون از جمعیت فقط شهر تورنتو و نه تورنتوی بزرگ و تورنتو و هومه کمتره. ما در تورنتو 2.9 میلیون جمعیت داریم و این 4 تا استان روی هم رفته از این میزان جمعیتشون کمتره. پس 4 تا استان کم جمعیت هستن که در سالهای اخیر مشکل بسیار جدی نیروی کار دارن. چرا؟ چون تا 10 سال آینده در این استان‌ها قراره 229,000 نفر بازنشسته بشن. این شغل‌ها باید پر بشه که در اون شغل‌های آدم‌های کار بکنن، مالیات بدن که ما از اون مالیات بتونیم استفاده بکنیم و از این بازنشسته‌ها حمایت لازم رو انجام بدیم. به خاطر همین موضوع و به خاطر مشکل جدی کاری که در این استان‌ها هست، دولت‌های آتلانتیک با کمک دولت فدرال در سال 2017 تصمیم گرفتن که یه برنامه مهاجرتی رو به صورت امتحانی که اسمش رو گذاشتن Atlantic Immigration Pilot Program رو راه بندازن. 2017 این برنامه شروع شد، آخر 2019 این برنامه ارزیابی شد طبق سنت اداره مهاجرت که همه برنامه‌های امتحانی رو ارزیابی میکنه تا تصمیم بگیره که اون برنامه رو دائم بکنه یا نه، و این ارزیابی نشون داد که برنامه مهاجرتی آتلانتیک اون اهدافی رو که ازش انتظار داشتن به خوبی انجام داده و در اون روند هست که اون نیاز بیشتر از 84,000 نیروی کار استان‌های آتلانتیک در سالهای نزدیک آینده رو بتونه جواب بده. البته که تو اون 3 سال اولی که این برنامه به صورت پایلت اجرا شد فقط 5,000 خورده‌ای تونستن از این برنامه استفاده بکنن و این یک اختلاف فاحشی هست بین اون 84,000 نیروی مورد نیاز و 5,000 نفری که برنامه آتلانتیک تونست پر بکنه. ولی خب این برنامه دائمی شد و ما امیدواریم که بتونیم این گپ نیروی کار رو با این برنامه در استان‌های آتلانتیک کانادا پوشش بدیم. اون چیزی که در برنامه استان‌های آتلانتیک خیلی مهمه بحث داشتن یک پیشنهاد شغلی از یک کارفرما در یکی از این استان هاست. این مهمترین وجه شباهت این 3 زیر شاخه برنامه آتلانتیکه که من اینجا دارم روی اسکرینم به شما نشون میدم که یکیش اتلانتیک های سکیل پروگرامه، یکیش اتلانتیک اینترمدییت سکیلده و یکی اتلانتیک اینترنشنال گریجویت پروگرامه. توی اتلانتیک های سکیل پروگرام اون چیزی که خیلی مهمه اینه که شما حتما باید نشون بدین که من اگر اینجا روی این لینک read the full requirements کلیک بکنم و من حتما همه لینک ها رو سعی میکنم برای شما بذارم که خودتونم بهش دسترسی داشته باشین. من اگر اینجا کلیک بکنم میبینیم که توی این زیر شاخه اولین چیزی که مهمه work experience هست که شما باید نشون بدین برای این برنامه حداقل 1 سال سابقه کار تمام وقت در 3 سال گذشته در یک شغلی که کلاسیفیکیشن یا ناک 0A یا B داره رو داشتین. حالا من راجع به ناکم توضیح میدم. پس اول باید نشون بدین که سابقه کار لازم رو در اون شغل‌ها با اون لول مهارتی لازم داشتین. دومین چیز که در این زیر شاخه مهمه اینه که باید نشون بدین که معادل دیپلم کانادایی یک مدرک تحصیلی دارین یا بالاتر که برای نشون دادن اون معادل حتما باید از Educational Credential Assessment یا ECA Report استفاده بکنین که سیستمش ساده است. مدرکتون رو میفرستین، یه سری از مراکز تعیین شده است، اونها تشخیص میدن که مدرکی که شما براشون فرستادین برابر با کدوم یک از مدرک‌های کانادایی. چیز دیگه که در استان‌های آتلانتیک خیلی مهمه توانایی زبان انگلیسی یا زبان فرانسویه که توی لنگویج تستینگ برای برنامه آتلانتیک من اگه دوباره روی این لینک کلیک بکنم خواهید دید که در برنامه آتلانتیک شما احتیاج دارین که سطح CLB یا Canadian Language Benchmark 4 داشته باشین که ترجمهش به IELTS میشه ریدینگ 3.5، رایتینگ 4، لیسنینگ 4.5 و اسپیکینگ 4. پس اینم میشه شرط لازم برای زبان. سومین شرطی که در برنامه آتلانتیک احتیاج دارین اینه که نشون بدین به اندازه کافی پول دارین برای اینکه بیاین در کانادا و به اصطلاح ستل کنین.
که پروف آف فاندز بهش میگیم. پروف آف فاندز هم من اینجا باز روی لینکش کلیک بکنم میبینیم که در برنامه آتلانتیک نسبت به بقیه برنامه‌ها پایین‌تره، چون استان‌های آتلانتیک استان‌های ارزان‌تریه. پس اگر شما خانواده‌تون یک نفره باشه حدود $3303 پول احتیاج دارین، اگه دو نفره باشه $4112 و همینطور میتونین بقیه جدول رو نگاه بکنید. پس شرط اول شد سابقه کاری، شرط دوم شد زبان، شرط سوم شد پول کافی برای آمدن به استان‌های آتلانتیک و of course که مهمترین شرط برنامه‌های آتلانتیک داشتن یک پیشنهاد شغلی از یکی از کارفرماهای تعیین شده یا دزیگنیت شده در یکی از استان‌های آتلانتیکه. خود اون جاب آفری که باز میگیریم، بازم در این لینک شما میبینین که خود وبسایت کاملا توضیح داده که اون پیشنهاد شغلی که شما از یک کارفرما در آتلانتیک میگیرین چه خصایصی رو باید داشته باشه، که مهمترینش اینه که این کارفرما حتما دزیگنیت شده باشه، این شغلی که به شما پیشنهاد میشه شغل تمام وقت باشه، یعنی شغل موقتی نباشه و برای حداقل 1 سال باشه. در این زیر شاخه‌ای که من الان دارم برای شما توضیح میدم، یعنی در های اسکیل، اون پیشنهاد شغلی باید در اسکیل لول 0 A یا B باشه. دقیقا همون اسکیل لول هایی که شما باید درش نشان بدید 1 سال سابقه کاری رو داشتین. اگر این ریکوایرمنت رو داشته باشه شما الیجیبل هستین که برای برنامه آتلانتیک اقدام بکنین و از این طریق به اقامت دائم برسین. من اگه برگردم به صفحه قبلی، 2 تا زیر شاخه دیگه یه برنامه آتلانتیک، یکیش بود Intermediate Skill که تنها فرقی که با های اسکیل داره، توی های اسکیل شما سطح مهارتی 0A و B احتیاج دارین، توی Intermediate Skill شما به سطح اسکیل C احتیاج دارین، هم سابقه کاریتون و هم پیشنهاد شغلی که از طریق این زیر شاخه میگیرید. فرقی که آتلانتیک اینترنشنال گریجویت پروگرام با این 2 تا زیر شاخه داره اینه که در همونجوری که از اسمش برمیاد میخواد از شما که حتما در یکی از استانهای آتلانتیک مدرک گرفته باشین، حداقل 16 ماه در اون استان در 2 سال قبل از گرفتن مدرکتون زندگی کرده باشین و در ازای داشتن این پیش نیازها این برنامه، این زیر شاخه از برنامه آتلانتیک از شما نمیخواد که اون 1 سال سابقه کار رو نشون بدین. پس بخوام تا اینجاشو خلاصه بکنم اینه که در برنامه آتلانتیک مهمترین چیزی که شما بهش احتیاج دارین پیشنهاد شغلی از کارفرمای دزیگنیت شده در یکی از استانهای آتلانتیکه که بسته به زیر شاخه‌ای که ازش استفاده میکنین سطح مهارتی متفاوتی داره، سطح زبان CLB 4، پول کافی برای اومدن به استانهای آتلانتیک و سابقه کار اگه دارین از 2 تا زیر شاخه های اسکیل و اینترمدییت اسکیل استفاده میکنین. چیز دیگه‌ای که براتون خیلی مهمه بدونین اینه که این National Occupational Classification من چجوری میتونم پیدا کنم، که من شما رو میارم توی این لینک. توی این لینک میبینین که یه سیستم نرم افزاری خیلی خوبی دولت کانادا درست کرده که تمام ناک‌ها اینجا هست و شما به صورت‌های مختلف میتونین اینها رو بگردین. اینجا که نوشته Enter your job title، برای مثال فرض کنین من میزنم Truck Driver که اگه من مثلا راننده کامیون هستم و من سرچ رو بزنم میبینین که میاد اینجا به من نشون میده که اینها شغل‌هایی که برای من پیدا کرده. همه ناکام 4 رقمیه، یعنی این 4 رقم میشه کد ناک اون شغل، این هم تایتل یونیت گروپش هست، این براد آکیپیشنال کاتگوری میگه زیر کدوم زیر شاخه شغلی. همون چیزی که برای شما مهمه بدونین این اسکیل لولی که اینجاست. برای مثال اگر من بیام ترانسپورت تراک درایورز رو نگاه بکنم میبینم که اسکیل لولی که برای این شغل احتیاجه اسکیل لول Cه. پس در نتیجه من اگه بخوام به عنوان تراک درایور برای برنامه آتلانتیک اقدام بکنم باید برم از زیر شاخه اینترمدییت اسکیل استفاده بکنم. در نتیجه شما میتونید پس بیاین توی این لینک و همون جوری که بهتون نشون دادم تایتل کاریتون رو اینجا به جای تراک درایور مثلا اگه من بزنم لویر، اینو من میزنم توی این مثالم میبینین که میاره Lawyers and Quebec Notaries که من میتونم شغلم رو پیدا کنم، اسکیل لولش رو پیدا بکنم و بر اساس اون برم حالا دنبال ببینم میتونم در استانهای آتلانتیک کار پیدا بکنم یا نه. که برای پیدا کردن کار تو استانهای آتلانتیک راههای زیادی هست، ولی یکی از راههایی که من میخوام امروز به شما نشون بدم استفاده از جاب بانکه که توی جاب بانک هم این وبسایتیه که در جاب بانک هست. بازم من حتما قول میدم که لینک ها رو برای شما شیر بکنم. اینجا کاری که من میکنم میام ادوانسد رو انتخاب میکنم که به من اجازه بده و این خیلی مهمه، به من اجازه بده که بتونم یه سری از معیارهایی رو برای سرچم انتخاب بکنم که منطبق باشه به برنامه آتلانتیک. پس من اول میام میدونم که باید شغلی که میگیرم فول تایم باشه، فول تایم رو انتخاب میکنم و میدونم که
در استانهای آتلانتیک میخوام بگردم. پس نیو برانزویک، نیوفاندلند، نووا اسکوشیا و پرنس ادوارد آیلند رو انتخاب میکنم. جاب کاتگوری رو میتونم اگه دوست داشته باشم انتخاب کنم. میام پایین تر، اینجا ایمپلویمنت گروپ میگم temporary foreign worker، یعنی نیروی کار خارجی رو انتخاب میکنم که شغل‌هایی رو به من نشون بده که باز هستن نسبت به استخدام نیروی غیر کانادایی و من اینجا سرچ رو میزنم و برای من میبینین که 36 تا ریزالت آورده که میتونم اینا رو یکی یکی نگاه بکنم. از آشپز، کوک، لانگ هال تراک درایور هست که این شغل‌ها رو میتونم نگاه بکنم. اگه روی مثلا لانگ هال تراک درایور من کلیک بکنم توی جاب بانک به من نشون میده که این لوگویی که اینجا میبینید نشون میده که این کارفرما برای LMIA اقدام کرده. در برنامه آتلانتیک کارفرما احتیاجی به اینکه LMIA گرفته باشه نداره، ولی باز اینکه این کارفرما برای LMIA اقدام کرده نشون میده و حاکی از اینه که این کارفرما علاقه‌منده که نیروی کار غیر کانادایی استخدام بکنه. من میام اینجا برای اگه بخوام برای این اپلای بکنم این اطلاعات که چطور برای این کار اقدام بکنم رو اینجا میتونم ببینم و برای این کار اقدام بکنم و شانسم رو امتحان بکنم. آخرین نکته‌ای که من در این قسمت میخوام بهش اشاره بکنم اینه که در برنامه آتلانتیک اونم توی این لینک بهتون نشون میدم. توی برنامه آتلانتیک همونطوری که گفتم از هر کارفرمایی پیشنهاد شغلی داشتن کافی نیست. اون کارفرمایی که به شما پیشنهاد شغلی میده حتما نیاز داره که در استان خودش دزیگنیت شده باشه. در نتیجه شما در این لینک اگه بیاین هر 4 تا استان رو اینجا میتونین ببینین. مثلا اگه من روی نووا اسکوشیا کلیک بکنم من رو میبره به اون قسمتی که کارفرماهای دزیگنیت شده رو در نووا اسکوشیا من میتونم پیدا کنم که من اگر بیام اینجا احتمالاً یه جایی اینجاها بعد designations list که من اگر روی این کلیک بکنم قاعدتاً یک PDFی خواهد بود که تمام کارفرماهای دزیگنیت شده رو به من نشون میده. خب دوستان تا اینجا من یه خلاصه بکنم. پس در 3 زیر شاخه‌ای که ما در برنامه آتلانتیک داریم، اون چیزی که در هر زیر شاخه مشابه داشتن پیشنهاد کاری از یک کارفرمای دزیگنیت شده در آتلانتیکه. پیشنهاد من براتون اینه که برای اینکه برین نگاه بکنین که چقدر فرصت میتونه برنامه آتلانتیک برای شما داشته باشه، اول به اون لینک ناک مراجعه کنین، ناک شغلیتون رو پیدا کنین، بر اساس اون ناک بگردین توی جاب بانک یه کار احتمالی پیدا کنید. اگر کاری در جاب بانک پیدا کردین که خواستین اپروچ بکنین کارفرما رو، حتما مطمئن بشین که اون کارفرما بازم از طریق اون لینکی که بهتون نشون دادم دزیگنیت شده در استان مربوط به خودش هست. یه نکته خیلی مهم اینه که و این چیزیه که ما به صورت مستقیم در گزارش ایوالویشن IRCC میخونیم که کارفرماها خیلی شاکی بودن از اینکه تعداد بسیار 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 زیادی ایمیل رو به صورت روزمره به خاطر اینکه اسمشون به صورت عمومی در وبسایت‌های دولت‌های استانی منتشر شده دریافت می‌کنن، علیرغم اینکه اصلا هیچ پیشنهاد شغلی هم ندارن. پس در نتیجه باید آماده باشین که پروسه‌ای که جلوی روی شماست پروسه طاقت فرساییه، ولی این اصلا معنیش این نیست که ناامید بشین. امیدوار باشین، استراتژی درستی برای خودتون تعریف کنید، رزومه خوبی برای خودتون تهیه کنید و همونجوری که در قسمت اول گفتم حتما بسیار بسیار روی توانایی‌های زبان انگلیسیتون کار بکنین که اون توانایی به شما اجازه بده بتونید تعامل سازنده‌ای با کارفرماهای احتمالی برقرار بکنید. همونجوری که قول دادم تمام لینک‌هایی رو که در این ویدیو ازش استفاده کردم رو برای شما میذارم، اما نه در اینستاگرام که نمیذاریم ما لینک بذاریم. در نتیجه این ویدیو رو روی یوتیوب آپلود میکنیم، در وبسایتمون هم آپلود خواهد شد و این لینک ها رو اونجا میتونید پیدا بکنید. من همینجا نقطه قسمت 3 برنامه فصل کانادایی رو میذارم و براتون بهترین ها رو آرزو میکنم تا برنامه دیگه. خدا نگهدارتون.